M31 NGC 224 IC 10 آلفا سنتوری. وقتی در مورد فضا صحبت میشه از این اسمای عجیب و غریب زیاد میشنویم. هر کدومشون طبق یه سیستم دقیق و قانونمند انتخاب شده. کار امروزمون همینه. میخوایم ماجراهای جالبی که پشت هر کدوم از روش‌های نامگذاری اجرام فضایی هست رو بررسی کنیم. موضوعی که خیلی کم در موردش صحبت شده. واقعا هیچ چیزی به اندازه آسمون شب تخیل ما آدما رو از گذشته تا امروز درگیر نکرده. شما حساب کن ما یه تعداد خیلی زیادی نقطه‌های نورانی بالای سرمون می‌دیدیم که اصلا نمی‌دونستیم اینا چی هستن. اولین چیزی که فهمیدیم این بود که بعضیاشون با بقیه فرق دارن. مثلا بزرگتر و نورانی ترن. یا اینکه همشون نسبت به همدیگه مکان ثابتی دارن ولی یه تعدادی این وسط حرکت می‌کنن. در مورد اونایی که اینجوری متفاوت بودن نشستیم حسابی خیال پردازی کردیم و داستان بافتیم. مثلا اون جرم نورانی و باشکوهی که از همه بزرگتر به نظر می رسید شد پادشاه خدایان ژوپیتر. اون نقطه قرمز رنگ شد خدای جنگ مارس و اون نقطه درخشانی که موقع طلوع و غروب خورشید خودنمایی می کرد شد الهه زیبایی و عشق ونوس. این اولین سیستم نامگذاری ما برای اجرام فضایی بود. یه روش شاعرانه و قشنگ ولی خیلی محدود. بعدش کم کم رفتیم سراغ اون نقاط ثابت، یعنی ستاره ها. توی خیالمون به همدیگه وصلشون کردیم و شکلای مختلفی ساختیم. مثلا یه شکارچی که گرزش رو بالا برده و آماده ی حمله است. 2 برادر کنار هم، یه عقرب، یه سگ و 10 شکل دیگه که بهشون میگیم صورت‌های فلکی. مردم باستان از یونان و روم گرفته تا مصر و بابل از یه روش جالب استفاده می‌کردن برای نشون دادن ستاره ها. مثلا میگفتن اون ستاره‌ای که روی پای شکارچی قرار گرفته یا اون ستاره روی دم قو، سر عقاب، قلب شیر. یعنی بر اساس اینکه داخل کدوم صورت فلکی و کجای اون قرار گرفته بودن توصیفشون می‌کردن. برای همین این روش معروف به توصیف آناتومیک. هیپارخوس، ستاره‌شناس بزرگ یونانی، بیشتر از 2000 سال پیش با همین روش نامگذاری اولین کاتالوگ ستاره‌ها رو نوشت. بعدش هم بطلمیوس داخل کتاب معروف خودش المجستی این مسیر رو ادامه داد و کامل‌ترش کرد. روش توصیفی بین اعراب هم رایج بود. مثلا به این ستاره میگفتن رجل الجوزا، یعنی پای شکارچی. جوزا در واقع اسمیه که اعراب به این صورت فلکی داده بودن. یا به این یکی میگفتن ابطل جوزا، زیر بغل شکارچی، یه ستاره ابرقول سرخ که اونقدر بزرگه که اگه بذاریمش جای خورشید تا مدار مشتری رو پر میکنه. دیگه خودتون ببینید چه عظمتی داره این ستاره. جالبه که بعداً توی دوران رنسانس وقتی اروپایی‌ها کتاب‌هایی مثل صورالکواکب و ثابته اثر عبدالرحمن صوفی ستاره‌شناس بزرگ ایرانی رو به لاتین ترجمه می‌کردن، همین اسمای عربی رو برداشتن و یه کمی تغییر دادن. مثلا ستاره رجل الجوزا شد ریجل یا رایجل، یعنی اسم امروزیش دقیقاً همینه. ابطل جوزا شد بیتلجوز. یا مثلا ستاره روی دم قو که اعراب بهش میگفتن ذنب به معنای دم تبدیل شد به دنب. استفاده از صورت‌های فلکی باعث شد تعداد ستاره‌هایی که میتونستیم نامگذاری کنیم خیلی بیشتر بشه، ولی 2 مشکل اساسی داشت. اول اینکه استاندارد واحدی برای صورت‌های فلکی نداشتیم. یه مرزبندی دقیقی بینشون نبود که همه قبولش داشته باشن. برای همین ستاره‌ای که مثلا من اسمشو گذاشته بودم دم قو، یکی دیگه اون سر دنیا ممکن بود یه اسم دیگه براش در نظر گرفته باشه. مشکل دوم این بود که کلاً حدود 50 صورت فلکی داشتیم و داخل هر کدومشون فقط پرنورترین ستاره‌ها در نظر گرفته می‌شدن. بنابراین توی آخرین کاتالوگ، یعنی کتاب المجستی بطلمیوس، فقط حدود 1000 ستاره لیست شده بود. بقیه بدون اسم مونده بودن. با اینکه ستاره‌شناسایی مثل عبدالرحمن صوفی کار یونانی‌ها رو اصلاح و تکمیل کردن، ولی محدودیت‌های توصیف آناتومیک اجازه نمیداد تعداد ستاره‌های نامگذاری شده خیلی بیشتر بشه. تا اینکه سال 1603 یوهان بایر، ستاره‌شناس آلمانی، تصمیم گرفت ستاره‌های داخل هر صورت فلکی رو با حروف الفبای یونانی نامگذاری کنه. پرنورترین ستاره حرف آلفا رو می‌گرفت،
بعدی بتا، بعدش گاما و بقیه حروف. مثلا برای صورت فلکی سنتوروس یا قنتوروس پرنورترین ستاره‌اش میشه آلفا سنتوری، بعدی میشه بتا سنتوری و همینطور تا آخر. یا مثلا اون ستاره اپتولجوزا یا بیتلجوز توی سیستم بایر اسمش میشه آلفا اورایونیس، چون پرنورترین ستاره صورت فلکی اورایون یا شکارچیه. با این روش نزدیک به 1500 تا ستاره رو نامگذاری کرد و نتیجهش شد کتابی به نام اورانومتریا، معروف به کاتالوگ بایر. درسته که این روش از سیستم قدیمی آناتومیک خیلی بهتر بود، ولی خب مشکلات خودشو داشت. اولیش این بود که فقط 24 تا حرف یونانی داشتیم. بیشتر ستاره‌های هر صورت فلکی بدون اسم میمون. به خاطر همین افرادی که بعد از بایر سعی کردن به این فهرست اضافه کنن، مجبور شدن برن سراغ حروف لاتین. دوم اینکه نامگذاری‌هاش زیاد دقیق و مرتب نبود. یعنی مثلا پیش می اومد که ستاره‌ای که با اسم بتا ثبت کرده پرنورتر از آلفا باشه. بنابراین 70 سال بعد، یعنی 1674، جان فلامستید، ستاره‌شناس انگلیسی، تصمیم گرفت یه روش بهتر ارائه کنه. فلامستید به جای حروف یونانی که خیلی محدود بودن، رفت سراغ اعداد و به جای اینکه مقدار نور ستاره‌ها رو در نظر بگیره، از موقعیت مکانیشون استفاده کرد. غربی ترین ستاره هر صورت فلکی شماره 1 رو میگرفت و همینطور با حرکت به سمت شرق این عدد بزرگتر میشد. مثلا بیتلجوز توی سیستم فلامستید اسمش میشه 58 اورایونیس، یعنی 58مین ستاره داخل صورت فلکی اورایون وقتی که از غرب به شرق میشماریم. فلامستید تا زمان مرگش به مدت 45 سال یه چیزی حدود 3000 تا ستاره رو با این روش نامگذاری کرد. نسبت به بایر سیستم دقیق تری بود، چون دیگه نور ستاره ها رو به صورت چشمی در نظر نمی گرفت که خطا داشته باشه و به خاطر استفاده از اعداد برای صورت‌های فلکی پرجمعیت کم نمی آورد. ولی این روش هم همچنان ایرادهایی داشت. اولیش این بود که نیمکره جنوبی آسمون رو نادیده گرفته بود. مثلا ستاره آلفا سنتوری توی کاتالوگ فلامستید هیچ اسمی نداره، چون اصلا صورت فلکی سنتوری از انگلستان دیده نمیشه. ایراد دومش این بود که حتی زمان فلامستید هم مرز بین صورت‌های فلکی هنوز واضح نبود. تازه 2 قرن بعد، یعنی سال 1930، اتحادیه بین‌المللی نجوم این استانداردسازی رو انجام داد و مرز دقیق بین صورت‌های فلکی مشخص شد. هرچند با این کار یه مشکل جدید پیش اومد. صورت فلکی بعضی از ستاره‌ها عوض شد. یعنی بعضی از اسامی فلامستید الان اسمشون با مکانشون جور در نمیاد. پس همونطور که میبینید نامگذاری ستاره ها بر اساس موقعیت مکانی هم مثل روش های قبل از خودش بی‌عیب و نقص نیست. اما قبل از اینکه روش بهتری ارائه بشه، به شکل جالبی یه مسیر دیگه هم جلوی پای ستاره شناسا باز شد. تقریباً از قرن 16 بعضی از ستاره شناسا زندگی خودشون رو صرف پیدا کردن دنباله‌دارها میکردن. اجرامی که خیلی ناگهانی خودشون رو نشون میدن، توی آسمون حرکت میکنن و بعد از چند هفته یا چند ماه ناپدید میشن. از اونجایی که هیچکی نمیدونست دنباله‌دار بعدی دقیقاً کی ظاهر میشه، اولین نفری که یه دونه جدید پیدا میکرد حسابی معروف میشد. میتونست اسم خودشو بذاره روش. مثلا دنباله‌دار هالی، انکه، شومیکر لوی، اینا همه اسم کاشف خودشونو گرفتن. بنابراین خیلی از ستاره شناسا با هم رقابت میکردن تا اولین نفری باشن که یه دنباله‌دار جدید کشف میکنه. اینا معروف بودن به شکارچی دنباله‌دار. اما مشکل اینجا بود که به خاطر ضعیف بودن تلسکوپ‌های اون زمان، اجرامی مثل خوشه‌های ستاره‌ای و سحابی‌ها و کهکشان‌ها رو به صورت ابرهایی از غبار می‌دیدیم. بهشون میگفتن اجرام مه‌آلود. هیچکی نمیدونست دقیقاً چیان. نه ستاره بودن، نه سیاره. حتی بعضیا اینا رو با دنباله‌دارها اشتباه می‌گرفتن. این مشکل باعث شد یکی از همون شکارچی‌های دنباله‌دار به نام شارل مسیه، ستاره‌شناس فرانسوی، تصمیم بگیره یه لیستی از این اجرام مزاحم تهیه کنه تا تکلیف همه باهاشون روشن بشه و بدونن که اینا قطعاً دنباله‌دار نیستن. اولین گزینه این لیست سحابی زیبای خرچنگ بود. دومیش یه خوشه کروی از ستاره‌ها داخل صورت فلکی دلو. 31میش کهکشان آندرومدا بود.
تا سال 1781 مسیه با همکارش پیر مشن 110 تا از این جرم‌ها رو لیست کردند. با اینکه این فهرست در واقع شامل مزاحم‌هایی بود که دنباله‌دار نبودن، اما همین مزاحم‌ها کم کم اونقدر مهم شدن که کاتالوگ مسیه تبدیل شد به یه منبع عالی برای صحابی‌ها، خوشه‌های ستاره‌ای و کهکشان‌ها. بعداً ستاره شناسایی که از این لیست استفاده می‌کردن اسم مسیه رو می‌ذاشتن قبل از شماره هر کدوم از این اجرام. مثلا کهکشان آندرومدا اسمش شد مسی 31 یا M31، یا مثلا سحابی شکارچی داخل صورت فلکی شکارچی معروف به M42، اسمایی که حتی همین امروز هم کاملا رایجن. با این حال کاتالوگ مسیه به هیچ وجه کافی نبود. کلاً 110 تا جرم داشت که بیشترشون هم مال نیمکره شمالی آسمون بودن. با قوی‌تر شدن تلسکوپ‌ها تعداد این اجرام مه‌آلودی که پیدا می‌کردیم با سرعت زیادی بالا می‌رفت. ستاره‌شناس انگلیسی ویلیام هرشل و خواهرش کارولین با تلسکوپ‌های بزرگشون حدود 2500 تای دیگه کشف کردند. بعدش هم پسرش جان هرشل این مسیر رو ادامه داد و سال 1864 فهرستی منتشر کرد به نام کاتالوگ عمومی سحابی‌ها و خوشه‌های ستاره‌ای که به طور خلاصه بهش میگن کاتالوگ عمومی. بیشتر از 5000 تا جرم مه‌آلود داخل این کتاب لیست شده بود، ولی خب خطاهای زیادی داشت. مثلا بعضیاشون تکراری بودن یا موقعیت مکانی بعضیاشون اشتباه ثبت شده بود. 24 سال بعد یعنی 1888 ستاره‌شناس ایرلندی جان درایر کارای خانواده هرشل و بقیه ستاره‌شناسا رو تکمیل کرد و همه رو ریخت داخل یک کتاب. از اونجایی که مبنای اصلیش همون کاتالوگ عمومی جان هرشل بود، اسم این یکی رو گذاشت کاتالوگ عمومی جدید یا به طور خلاصه NGC. هر جرمی فقط با یه شماره مشخص میشد که بر اساس مکانش بود، یعنی از غرب به سمت شرق آسمون به ترتیب اجرام مه‌آلود رو شماره گذاری کرده بود. مثلا کهکشان آندرومدا 224می بود، برای همین اسمش شد NGC 224. اون سحابی خرچنگ که توی لیست مسیه اولی بود و بهش میگفتن M1، اینجا اسمش NGC 1952 بود. کاتالوگ NGC با 7840 تا جرم اونقدر کامل و مرتب و دقیق بود که به سرعت توی کل دنیا تبدیل شد به پرکاربردترین مرجع استاندارد برای ستاره‌شناسای حرفه‌ای و آماتور. ولی با کشف هزاران جرم مه‌آلود دیگه کم کم این کاتالوگ هم نیاز پیدا کرد به اصلاح و تکمیل. بنابراین جان درایر 2 تا مکمل هم برای NGC نوشت به نام کاتالوگ ایندکس یا به طور خلاصه IC. توی این مکمل ها بیشتر از 5000 تا کهکشان و سحابی و خوشه جدید به اون لیست قدیمی‌تر NGC اضافه شدن. اینا هم دقیقاً شماره هاشون به ترتیب از غرب به شرق آسمون بود. مثلا سحابی قلب اسمش بود IC 1805. NGC و مکملش IC با هم حدود 13000 تا جرم مختلف رو فهرست کردن و همین الان هم مرجع بیشتر نرم افزارها و کتابها و مقالات علمی هن. پس تا اینجا خلاصه ی حرفام این شد که برای نامگذاری ستاره ها از سیستم بایر و بعدش هم فلامستید استفاده کردیم و برای سحابی ها، کهکشان ها و خوشه های ستاره‌ای هم مسیه، NGC و IC رو داشتیم. در مورد ستاره ها با اینکه سیستم های بایر و فلامستید مشکلاتی داشتن، اما بعد از اونا دیگه هیچ روش نامگذاری مشابهی ایجاد نشد، چون تعداد ستاره هایی که میدیدیم به طرز وحشتناکی زیاد شده بود. دیگه اون تکنیکای نامگذاری جواب نمیداد. در عوض کاتالوگ های عظیمی به وجود اومد که تمام ستاره ها رو با یه شماره گذاری ساده به ترتیب لیست میکردن و مکان، مقدار روشنایی و بقیه ویژگی هاشو جلوش مینوشتن. حالا دیگه فقط یه تعداد محدودی که توی سیستم‌های قبلی فهرست کرده بودیم اسم واقعی داشتن. بقیه ستاره‌های جدیدی که پیدا می‌شدن فقط یه شناسه عددی می‌گرفتن. یعنی در واقع نامگذاری‌ها تبدیل شد به شماره‌گذاری. درست شبیه کاتالوگ‌های مربوط به سحابی‌ها و کهکشان‌ها و خوشه‌ها که بررسی کردیم. مثلا یکی از نمونه‌های معروفش کاتالوگ هنری دراپر یا HD بود که اوایل قرن 20 منتشر شد.
اسم ستاره ها توی این کاتالوگ همچین فرمتی داره و حدود 225,000 تا ستاره رو داخل خودش لیست کرده. یه نمونه دیگهش کاتالوگ های گایا هستن مربوط به پروژه تلسکوپ فضایی گایا. از سال 2016 تا امروز نزدیک به 2 میلیارد ستاره مختلف داخلشون ثبت شده. کاملترین لیستیه که تا حالا تونستیم بسازیم، ولی خب توی کهکشانمون حداقل 100 میلیارد ستاره وجود داره، 50 برابر بیشتر از این لیست. چند تا نکته تکمیلی هم میگم و ویدیو رو تموم میکنم. اول اینکه بعضی از ستاره هایی که توی سیستم های قدیمی نامگذاری شده بودن بعداً معلوم شد که یه دونه نیستن، چند تان یا حتی خوشه ای از ستاره هان. مثلا چیزی که بایر اسمشو گذاشته بود آلفا سنتوری، بعداً معلوم شد 3 تا ستاره‌ان که توی جاذبه همدیگه گیر افتادن و دور هم میچرخن. بهشون میگیم آلفا سنتوری A و B و C. یه نمونه دیگهش آلفا کانیس ماژوریس بود داخل صورت فلکی سگ بزرگ که پرنورترین ستاره کل آسمونه. برای همین یونانی ها از هزاران سال پیش بهش میگفتن سیریوس، یعنی شعله‌ور. توی فارسی معروف به ستاره شباهنگ و اعراب هم بهش میگن شعرای یمانی. این هم در واقع 2 تا ستاره است که با حروف A و B نشون داده میشن، ولی خب خیلی وقتا هم از همون اسم سنتی استفاده میکنن، یعنی بهشون میگن سیریوس A و سیریوس B. جالبه بدونید که بعد از سیریوس یا شباهنگ دومین ستاره پرنور آسمون آلفا کارینای داخل صورت فلکی کارینا یا شاه تخته است که معروف به کنوپوس. توی فارسی بهش میگیم سهیل یا به قول اعراب سهیل. ویژگیش اینه که از نیمکره شمالی زمین به زحمت دیده میشه. خیلی دیر طلوع میکنه و زودم برمیگرده پایین. برای همین از قدیم وقتی میخوام بگن کسی کم پیداست میگن طرف ستاره سهیل شده. بعضی از ستاره های ثبت شده هم در واقع خوشه بودن. مثلا چیزی که بایر اسمشو گذاشته بود اومگا سنتوری، بعداً معلوم شد که بزرگترین خوشه کروی داخل کهکشان ماست، حاوی میلیون ها ستاره و بنابراین توی سیستم جدیدتر اسمش شد NGC 5139. نکته دوم اینه که بعضی از ستاره ها غیر از اون اسم رسمیشون که داخل کاتالوگ های مختلف اومده، یه اسم منحصر به فرد دیگه هم دارن، یا شاید بهتر باشه بگیم یه جور لقب. مثلا همون آلفا سنتوری C یه کوتوله سرخه که اندازه‌گیری ها نشون داد نزدیکترین ستاره به خورشید ماست. فقط حدود 4 سال نوری از ما فاصله داره. برای همین شخصی که کشفش کرده بود لقب پروکسیما سنتوری رو بهش داد. پروکسیما به زبان لاتین یعنی نزدیکترین. البته اون دوتای دیگه هم تقریبا در همین حد به ما نزدیکن، فقط سومی یک کوچولو نزدیکتره. نکته سوم روش نامگذاری ستاره‌های متغیره. اونایی که نورشون دائما کم و زیاد میشه و انواع مختلفی دارن که دیگه واردش نمیشم. از سال 1800 نامگذاری ستاره‌های متغیری که داخل یه صورت فلکی قرار گرفتن به این شکل بوده. از حرف بزرگ R شروع میشه تا Z و بعدش اسم اون صورت فلکی میاد. مثلا اولین ستاره متغیر کشف شده داخل صورت فلکی شیر یا لئو اسمش شد R لئونیس، دومی شد S لئونیس و همینطور تا حرف Z. شاید بپرسید اصلا چرا از حرف R شروع میشن؟ چون حروف بزرگ A تا Q رو قبلا افرادی که سیستم بایر رو گسترش میدادن برای نامگذاری ستاره‌های معمولی استفاده کرده بودن. حالا اگه داخل یه صورت فلکی تعداد ستاره‌های متغیر بیشتر از این 9 تا حرف میشد، از ترکیب‌های دوتایی استفاده می‌کردن. اینجوری 330 تا اسم دیگه به وجود اومد. ولی حتی این مقدار هم بعضی وقتا جواب نمیده. مثلا همون صورت فلکی سنتوروس تا حالا بیشتر از 5000 تا ستاره متغیر داخلش پیدا شده. بنابراین وقتی حروف دوتایی هم ته میکشن به جاشون یه حرف وی میذاریم که حرف اول وریبل یا متغیر هست به اضافه شماره اون ستاره متغیر کشف شده که از 340 شروع میشه. این روش هنوزم داره استفاده میشه چون کاملا جوابگوه برای نامگذاری تمام ستاره‌های متغیر.
نکته چهارم مربوط میشه به ستاره‌های تپختر یا همون پالسار. یه نوع ستاره نوترونی که با سرعت خیلی زیادی دور خودش میچرخه و پرتوهای شدیدی از قطب‌های الکترومغناطیسیش منتشر میشه. برای نامگذاری اینا اول PSR میاد، بعدش مختصات ستاره توی آسمون. البته بعضیاشون هم اسم یا لقب مخصوص دارن، مثلا تپختر خرچنگ. و آخرین نکته تکمیلی هم در مورد سیاهچاله هاست. برای نامگذاری این اجرام ترسناک هیچ سیستم مشخصی وجود نداره، بسته به اینکه هر سیاهچاله توسط چه شخص یا رصدخانه یا تلسکوپ فضایی کشف شده باشه یه اسمی مرتبط با همون بهش میدن. مثلا سیاهچاله ساگنوس X1 اولین منبع پرتوهای X بوده که داخل صورت فلکی ساگنوس یا قو پیدا کردیم. بعضی وقتا هم از مختصات آسمانی برای نامگذاریشون استفاده میکنن. شاید بپرسید که اسم سیاهچاله مرکز کهکشان خودمون چرا شده ساجیتاریوس A ستاره؟ داستانش اینه که دهه 1950 چند تا منبع امواج رادیویی داخل صورت فلکی ساجیتاریوس یا کمان پیدا شد که به ترتیب با حروف بزرگ انگلیسی نامگذاریشون کردن. قوی ترینشون یعنی ساجیتاریوس A بعداً معلوم شد که در واقع سیاهچاله مرکز کهکشانمونه که داره این حجم از امواج رادیویی رو منتشر میکنه. دیگه همین اسم روش موند. اون ستاره جلوی اسمش هم یه روش غیر رسمیه برای اینکه بگیم این یه سیاهچاله مرکزیه. مثلا سیاهچاله مرکز کهکشان M87 هم به صورت M87 ستاره نشون میدیم که سال 2019 تلسکوپ‌های افق رویداد تونستن اولین تصویر واقعی یه سیاهچاله رو ازش تهیه کنن. بعدش هم سال 2022 تصویر سیاهچاله مرکز کهکشان خودمون منتشر شد. تعداد اجرام فضایی اونقدر زیاده که قطعا نمیشه درباره نامگذاری همشون صحبت کرد. سیاره‌های فراخورشیدی، قمرها، سیارک‌ها، دنباله‌دارها، ستاره‌های نوترونی، اینا همه به روش‌های مختلفی نامگذاری میشن. هدف امروزمون این بود که یه آشنایی کلی به دست بیاریم از معروف‌ترین سیستم‌های نامگذاری تا دیگه شنیدن این اسما زیاد برامون عجیب نباشه و اینکه بدونیم بسته به موقعیت میتونیم از هر روشی که دوست داریم استفاده کنیم، چه اون قدیمی‌ها چه این جدیدا. امیدوارم از دیدن این برنامه لذت برده باشید. این ویدیو با حمایت شرکت فیوتک ساخته شد، سازنده انواع سنسورهای پیشرفته در جنوب کالیفرنیا. امتیاز سنسورهای فیوتک از نظر دوام، دقت و کیفیت به اندازه‌ای بوده که توی تعدادی از پروژه‌های بزرگ و مهم ناسا هم ازشون استفاده شده. دستگاه‌های شما به هر نوع سنسوری که نیاز داشته باشن شرکت فیوتک طراحیش میکنه و چالش‌های سر راهش هم به بهترین شکل حل میکنه. برای خرید یا سفارش سنسور و ارتباط با فیوتک میتونید به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو توی دیسکریپشن هست.